मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे آی خانوم کجا؟ من فقط یه بار میخوام صورت داییمو ببینم. نه من میدونم که مینا چقدر ازت عصبانیه. بدون اجازه اون نمیذارم بری داخل. تو بازم اومدی؟ اصلا شرم و حیا سرت میشه یا نه؟ هر سری میای خودتو کوچیک میکنی میری. خاله شمیم من هیچ وقت ازتون چیزی نخواستم. شما میدونین که دایی جون چقدر منو دوست داشت. فقط یه بار بذارید من صورتشو ببینم، روحش رو اذیت نکنید. فقط یه بار، فقط یه بار. همونجا وایسا. چی شده مامان؟ شما چرا انقدر نگرانی؟ اوه فهمیدم. شما به خاطر اون دختره نگرانی مگه نه؟ من شما رو درک نمی کنم مامان. من واقعا درکتون نمی کنم. شما میخواستین که علی با تمنا ازدواج نکنه، نشد دیگه. و علی بالاخره باید با یکی ازدواج میکرد مگه نه؟ حالا با اون دختر بیچاره ازدواج کرده، پس مشکلت چیه؟ باور کن مامان اون دختره بهتون هیچ آزاری نمیرسونه. واقعا؟ تو اصلا میدونی که اون کیه؟ آره خودتون گفته بودین که منشی علیه. تنها این نیست دختر، اون دختر همه یه تمنا هم هست. چی؟ تو یادت خونمون یه دختری اومده بود تمنا رو ببینه؟ آره یادته؟ آره این همون دختر است. من اون روز حرفاشونو شنیدم. اوه خدای من. مامان تو چی میگی؟ نکنه این دختری با تمنا نقشه ریخته باشن؟ نه من همچین فکری نمی کنم. تمنا هر کاری کنه علی رو با کسی شریک نمیشه دخترم. آره اینو درست میگی. پس شما چی فکر میکنی؟ این اتفاق چطور افتاده؟ اینا همش تقصیر منه، اشتباه از منه. علی خودش میخواست منو تشییع جنازه دایی حسنا ببره ها، ولی من نرفتم. مطمئنم اونجا تمنا هم هست. اگه همراهشون میرفتم همه چی رو میفهمیدم. واسه همین میگم عصبانیت حرامه. مرسی انی، واقعا ممنونم واسه اضافه کردن نگرانی. از اینجا برو، من حتی نمیخوام قیافتم ببینم. مینا انقدر با من بد رفتاری نکن. یه بار صورت دایی جونم رو ببینم، فقط یه بار. من التماست میکنم، قول میدم دیگه نمیذارم قیافمو ببینی. مگه تو نمیشنوی؟ برو از اینجا دیگه. چقدر میخوای اذیتمون بکنی؟ زن دایی شما میدونین دایی جون چقدر منو دوست داشت. به خاطر من نه، به خاطر ایشون بذارید من یه بار صورتشو ببینم. من التماستون میکنم. این بابای منه و تو قاتل اونی. تو جونشو گرفتی. میدونی اون چقدر دوست داشت، چقدر همیشه مراقبت بود. و تو چی کار کردی ها؟ زندگیشو ازش گرفتی. از جلو چشام برو، وگرنه این بار من تو رو میکشم. حسنا
دیگه از اینجا بریم لطفاً. اما آقا حسنا، روح داییت الان از این وضعیت آزرده شده. از اینجا بریم. خواهش میکنم بیا از اینجا بریم. دایی جونمو حسنا، ببینم. من ازت خواهش میکنم به خاطر روح داییتم که شده بیا از اینجا بریم. فقط یه بار میخوام ببینم. حسنا بیا بریم از اینجا. حسنا لطفاً بیا بریم. بریم حسنا. فقط یه بار. حسنا خواهش میکنم بریم. دیدی؟ علی چطوری حسنا رو با خودش برد؟ मेरे दिल का अजनबी बन गया तू किस्मत का मैं मारा من دیگه ولت نمی کنم. जिंदगी है कठिन بهم قول بده. قول میدم من از امروز دیگه هیچ وقت ولت نمی کنم. هیچ وقت. तुझको ही पुकारा मौला मौला मेरे علی من خوشبخت‌ترین دختر این دنیا तू ही सहारा मौला که همسری مثل تو نصیبم میشه. हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे जिसके प्यार पागल की دوست دارم. منم دوست دارم. به این میگن عشق. عشق واقعی اینه. बजती है शहनाई من و حسنا با هم عقد کردیم. मेरी किस्मत तन्हाई اونی که زندگی تو نابود کرد غریبه نیست. این حسناست. जिस जीत की थी با این چشایی گناهکارم دیدم که اون حسنای احمق تو بغل علی داره گریه میکنه. उसने छीना मेरा सब कुछ شک و بی‌اعتمادی پایه هر رابطه ای رو سوس میکنه. چون اعتماد پایه هر رابطه ایه و اگه پایه سوس بشه رابطه هم بالاخره از بین میره. सभी खोया मेरा واسه همین بهتره این رابطه رو تمومش کنی. कुछ समझ आए ना من حتی نمیخوام قیافتم ببینم. از اینجا برو. बेचारा ओ मेरे बेवफा من با تو هیچ نسبتی ندارم. तुझसे होके जुदा میتونی از اینجا بری. दिल बनाए कंगारा تو با من چطور تونستی این کارو کنی علی؟ रब्बाना करे چرا منو اینجوری فریب دادی؟ किसी के प्यार का
آقایی نگران من بودن و تمومش کنید. شریک آرامش که نه، ولی شریک درد هم دیگه شدی. तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे هی آبجی شایسته، از رفتن شوهر خواهر خیلی ناراحت شدم. آدم خیلی خوبی بود، خدا بیامرزتش. پاشین حالا یه چیزی بخورین. بیلو یه غذای خیلی خوشمزه آورده واسه‌تون. پسر من خیلی با درک و شعوره، بچه خیلی خوبیه. شمیم، آبجی و مینه حتما خیلی خستن. کم کم دیگه بریم. باشه میریم، هنوز که دیر وقت نشده. اگه ما بریم و شب آبجی شایسته یا مینا به چیزی نیاز داشتن چی؟ بیلو پسرم، من میگم تو امشب همینجا پیش اینا بمون. باشه مامان، هرچی تو بگی. قربونت برم. ماشالله پسرم خیلی بچه ی حرف گوش کنیه. آبجی شمیم، چه نیازیه بیلو اینجا بمونه؟ تو خونه خدمتکار هست، مراقب همه چی هستن. راستش علی ظلم خیلی بزرگی کرده. اون نباید این کارو میکرد. خدا از سر تقصیرش بگذره. شمیم، چه نیازیه هر بار حرف علی رو هی پیش میکشی؟ ای بابا، من همینجوری گفتم. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. علی تو اینجا نشستی؟ من فکر کردم که هنوز نیومدی. نه، ما زود اومدیم. چرا؟ چی شده؟ تو تشییع جنازه نتونستین شرکت کنی؟ اما شما شاید ندونی، حسنا دختر عمه تمنا است. چی؟ علی تو چی داری میگی؟ منم کلا تعجب کردم. بابای تمنا حسنا رو از کوچیکی بزرگ کرده، اما تمنا حسنا رو مقصر میدونه. اون فکر میکنه من به خاطر حسنا تو عروسیمون شرکت نکردم. من خیلی تلاش کردم به تمنا ثابت کنم، اما اون به حرف من اعتماد نکرد. که اینطور. حالا ولش کن عزیزم، هرچی میشد شد دیگه. حالا که این اشتباهو کردی و به اون دایی و خواهرزاده کمک کردی، اما ببین نیازی نیست تموم عمرت این بار سنگین رو به دوش بکشی. اونو طلاق بده و آزادش کن. عمه جان چی داری میگی؟ علی کجای این حرف اینقدر تعجب داره آخه؟ تو مگه نگفتی که حال داییش خوب نبود ها؟ ببین پسرم، اول از همه که نباید اصلا احساساتی تصمیم میگرفتی تو این موضوع. اگه هم خیلی اصرار داشت کمک مالی بهش میکردیم، همینو تمام. چه نیازی بود ازدواج کنی آخه؟ کافیه علی، کافیه. من این دختر رو تو این خونه بیشتر از این نمیتونم تحمل کنم. لطفاً. مردم چی میگن آخه پسرم؟ لطفاً بسته، برو با اون دختر اتمام حجت کن و بگو تمومه. همین. و در ضمن
فردا دسته گل جدید به آب نده. شما کی اومدین؟ همین الان اومدم. آقا دارین جایی میرین؟ من میرم بیرون بخوابم. نیازی نیست رو مبل بخوابین، میتونین رو تخت بخوابین. اما من میدونم علی که شما سر چه دوراهی قرار گرفتیم. کاش زندگی ما رو تو این موقعیت قرار نمیداد که من ناخواسته باعث جدایی شما و مینا شدم. منو ببخشید. آبجی، من که میگم پاشین بری یه چیزی بخورین. شمیم، حال آبجی رو میبینی، اینقدر اصرار نکن. ماجد، انگار دخالت کردن تو هر حرفی وظیفت شده. راستش آبجی، اون ضربه‌ای که مینا خورده واسه جبرانش فقط یه راه هست. منظور من اینه که مینا چقدر زیبا و خوشبر و روه، درآمد خوبی هم داره. به نظر من یه نفر رو پیدا کن تا هرچه زودتر ازدواج کنه. این برای خودش هم خیلی خوبه. شمیم، تو چت شده؟ همین امروز خانداداش فوت کردن و تو... خب راست میگم دیگه. دختر شرایط خوبی نداره، ممکنه کار دست خودش بده. خدا بیامرز شوهر خواهر اگه الان زنده بود خودش الان مهر تایید به حرفام میزد. خب آبجی، شما پسری مد نظر دارید یا من بهتون معرفی کنم؟ نه خیر آبجی شمیم، یهویی همه اتفاقات افتاده. تو اصلا نگران نباش آبجی، من برای دخترم و مینا شوهر پیدا میکنم. آبجی شمیم، یه پسری مد نظرم هست. خب اون کیه؟ اون همکار مینا که با هم فیلم بازی میکنن، بازیگره. اون اسمش رافع هستش. واقعا مینا رو خیلی خیلی دوست داره. آخه اون پسر به دل منم نشسته. میدونین اون پسر خوبیه. که اینطور؟ این که خیلی خوبه دیگه آبجی. مگه دیرت نشده بود؟ از کی تا حالا میگه دیر وقته؟ پاشو فردا باید بری سر کار. یالا پاشو بیلو. آبجی مواظب خودت باشه. برو. بعدم بهتون سر میزنیم. برو. پس تو اینجا نشستی ها؟ با دیدن شهرت به سختی میشه حد زد که
چقدر میتونی زرنگ باشی. شما چی دارین میگی؟ ببین دختر جون، اون داستان قدیمی شده که پدر میمرد و دخترش رو شوهر میداد. این داستان نیست، شما از علی آقا بپرس. من نمیخوام از کسی چیزی بپرسم. تو تا فردا میتونی تو این خونه بمونی، چون تو این خونه رئیس منم. از خدمتکار گرفته تا کل خانواده همه اینو میدونن دختر جون. من واقعا نمیدونم علی چرا و با چه قیمتی تو رو برداشته آورده تو این خونه. شما چی دارین میگین؟ چه قیمتی؟ آقا علی منو گوش کن، عقد که الکی نیست، حتما یه قیمتی داره. من اینجور عقد و قبول ندارم متاسفانه. ببخشید. فقط تا فردا. خیلی خوب. तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. علی پسرم، چرا اینجا خوابیدی علی؟ علی؟ امه جان، اصلا نفهمیدم چجوری خوابم برد اینجا. نفهمیدی یا دلت نمیخواست تو اتاق بری هم؟ همچین چیزی نیست امه جان. علی، حالا هر کاری که کردی و باید باهاش روبرو بشی نه؟ من واقعا نمیدونم چطوری جلوی مردم معرفیش میکنی. واقعا به مردم چی میخوای بگی؟ اون کیه؟ با پنهون کردن واقعیت عوض نمیشه. این کارت زیادی بود. منظورم به خودت که نه، حداقل با آبروی ما بازی نمی‌کردی. حالا اگه یه خدمتکاری تو رو اینجوری میدید که خوابیدی، چه فکری میکرد راجبت؟ دفعه بعدی خیلی مراقب باش. در ضمن اگه وقت داشته باشی در مورد کارم بخوایم با هم دیگه حرف بزنیم. خوبه؟ امه بی خیال علی. صبح بخیر. صبح بخیر. فکر کنم شب اصلا نتونستی بخوابی. میخواستم بگم من نمیخوام اینجا بمونم آقا. من میدونم تو تمام اتفاقاتی که افتاد تو هیچ رضایتی نداشتی. تو به اجبار داییت با من عقد کردی و منم اجبارت نمی کنم که تو بخوای اینجا بمونی. هیچ شرط و شروطی هم برات نمیذارم. این ازدواج نه مورد قبول توه و نه مورد قبول من.
حالا چرا گریه میکنی؟ با گریه کردن که مشکلی حل نمیشه. پس من چی کار کنم؟ فقط بذارید من از اینجا برم. بعدش کجا میخوای بری؟ ببین تا وقتی که جایی پیدا نکردی همینجا بمون. تو به خاطر این عقد نگرانی، منم خیلی نگرانم. اما تا وقتی راه حلی پیدا نکردیم من شما رو تنها نمیذارم. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. شمیم صبحونه بخور. اشتها ندارم. چرا؟ چی شده؟ از چی قری؟ تو ساکت باش. رو زخمام نمک نپاش مرد. ای بابا مگه من چی گفتم؟ تو حتما خیلی خوشحال شدی نه؟ خوشحالی آبجی شایسته واسه مینا یه نفر دیگر رو در نظر داره نه؟ آره خب این کجاش بدی داره؟ دختر خودشو کاملا حق داره. تو از کی تا حالا مواظب حق و حقوق مردمی؟ اونم حق داره. تو کجا میری؟ مامان چی کارم داری؟ هر روز چرا باید بغل دست تو بشینم؟ میرم بیرون. بیرون کجاست؟ میره ولگردی کنه دیگه. کجا بره؟ آره میرم. اینو همش تقصیر توه مامان. حسنا با پای خودش اومده بود، اما تو اون وقت آبرو و غرورت برات مهم شده بود. اگه میذاشتین اینجا بمونه اون الان زنم بود. حالا میپرسه کجا میری؟ آره مقصر همه اینا منم مگه نه؟ من بد هستم چون به خوبی همه فکر میکنم میشم بده نه؟ فقط همین روتون رو ندیده بودم که دیدم. بیا اینجا. بیا آره بذاری اینجا. برو مینا. صبونه آوردم، همون صبونه‌ای که دوست داری. با دستای خودم درست کردم. یه ذره بخور. من گرسنم نیست مامان. ببین دخترم، چرا اینجوری میکنی با خودت؟ برو بیرون، هوا خیلی خوبه. یه هوایی تازه کن. اینجوری ادامه بدی مریض میشی. وقتی روحم آروم نباشه پس سلامتی جسمی چه فایده ای داره؟ این حرفو نزن. با رفتن یکی از زندگی متوقف نمیشه. دیدی؟ حسنا زندگیشو ساخت و تو هنوز به فکر اون خائنی داری خودت اذیت میکنی. تو با این کارات میبازی، اون برنده میشه. گوشی تو بگیر. چند بار زنگ خورد. مدیر فیلم نامت چندین بار بهت زنگ زده. باهاش حرف بزن. نمیخوام با کسی حرف بزنم. منو تنها بذارین. مینا خدایا به دخترم کمک کن. این لکه ننگ روی مینا افتاده. حالا کی باهاش ازدواج میکنه؟ خاله جونم، من پیشش هستم. همیشه کنار تمنا میمونم. من باهاش ازدواج میکنم. هفته اول ماه بعدی برنامه چیه؟ خانوم جون، همه تاریخای من مال شماست. من در خدمتم. آفرین، خیلی خوبه. پس درسته آقای مدیر باها تماس میگیره باشه؟ عالیه. تموم جزئیاتو میگه بهت. ببخشید.
الو خاله. رافع پسرم چطوری؟ کاملا خوبم. شما چطورین؟ مینا چطوره؟ مینا خوبه. تو چرا بهش سر نمیزنی؟ خاله من خیلی سرم شلوغه. 2 فیلم قرارداد بستم. که اینطور. خیلی بهت تبریک میگم. ممنونم. خاله با هم کاری داشتین؟ من میخواستم بگم که تونستی بیا به مینا سر بزن. اون خیلی تنها شده. خاله من بهتون گفتم سرم شلوغه. شما به مینه حالی کنید که این تازه اولشه. اگه بخواد همینطوری گوشه گیری کنه همه چی رو از دست میده. زندگی کاری و حرفه‌ایش نابود میشه. خب خاله من الان سر صحنه‌ام. بعداً باهاتون حرف میزنم. فعلا خداحافظ. تصمیم خوبی گرفتی رافی. موفق باشی. مامان شما با کی حرف میزدین؟ من با کسی حرف نمیزدم. مامان شما از کی دارین بهم دروغ میگین؟ رافع بود. آها چه میگفت؟ اون میگفت که به مینا بگو برگرده سر کارش. آخه تا کی میخوای اینجوری بمونی؟ ببین دخترم، با این کار تو اینجا احترام داری، پول داری، همه چی داری. سعی کن از اول دوباره شروع کنی. میدونی چیه ماما؟ تو این دنیا فقط شما این که واقعا نگران من هستی. مردم راست میگن، مادر از همه دلسوزتره. قربونت برم، تو جون منی دخترم، زندگی منی. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. صبح بخیرم میجه. صبح بخیر. ناراحت به نظر میرسی. نباید اینجوری باشم. با اون کاری که تو کردی با همون از چی باید خوشحال باشم من؟ همه چی اینقدر یه اتفاق افتاد که من واقعا گیج شده بودم. واقعا؟ الان که گیج نیستی درسته؟ یعنی چی؟ من چیزی متوجه نشدم. منظورم اینه که الان دیگه باید اون دختر رو طلاق بدی. من طلاق نمیخوام. علی آقا در قبالم مسئولیتی نداشته باشی. اما لطفاً طلاقم ندی. حسنا لطفاً از اینجا برو، من دارم باشون حرف میزنم. من نمیخوام از اینجا برم. اگه شما طلاقم بدین پس من کجا برم؟ تو خانواده ما هیچ کس تا حالا طلاق نگرفته. آروم باش حسنا، لطفاً برو تو اتاقت.
حالا اومدی اینجا نشستی علی؟ دیدی علی که چقدر دختر زرنگیه؟ چقدر هم باهوشه. خب بگو، حالا چرا جواب نمیدی؟ دیگه من از حرفاتون دارم خسته میشم. دیگه کم آوردم واقعا. میدونم علی، خوب میدونم که از حرفام خسته شدی و میدونستم همینطورم میشه. ببین، من قبلنم گفتم، الانم بهت میگم علی، من از بچگی هر حرفتو قبول کردم، اما این اتفاقی که این روزا داره میفته اون از تحملم خارجه. به خاطر همین هر چه زودتر شده این دختره رو باید طلاقش بدی. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.